میدونید این موشک سرعتی جزو بهترینای جهانه؟ پس حتما ادامه ویدیو رو ببینید تا بهت یاد بدم چطوری بسازیش. چطوری اوریگامی، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. امروز سورپرایز خفن دارم براتون. میخوام بهتون یاد بدم که این موشک سرعتی درست کنید. خودم امتحان کردم، خیلی باحاله. برای داداشم بودم راضی بوده. بینمک. ولی جدی خودم خیلی خوشم. هم از ظاهرش خیلی خوشم اومد، شبیه F15 فکر کنم. سرعتش هم جدی خوبه. اگه درست بزنید فضای بازی بزنید خوبه. حالا فیلمش هم میذارم برید ببینید الان. فقط قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، اگه از اینستاگرام دارید ببینید لایک، کامنت، شیر، سیو و فالو یادتون نره. اگر از یوتیوب دارید ببینید لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. دوستتون دارم. مرسی که حمایت میکنید. بزنید بریم سراغ ویدیو.
خب بچه‌ها نمونه از این ویدیو امیدوارم حال کرده باشید و لذت برده باشید. حتما درستش کنید. الان فکر کنم وسط امتحان باش دادم گرفت. الان فکر کنم وسط امتحان باشی ولی حق میدم بهتون الان میذاره سطحش شلوغ باشه، ولی بعد امتحانا حتما رو درست کنید. حتما درست کنید. عکسش هم تو اینستاگرام برام بفرستید. من استوری میکنم یه عکس قشنگ بگیرید و بفرستید. اینم از این ویدیو. دوستتون دارم. مرسی که تا اینجا اومدید. تا ویدیوی بعد فعلا نه مثل آدم میخوام بگم پیس.